همه جا جشن تولد میگیرن. تو نظام عزای تولده، عزای تولد 3 سالگی دولت حاجی روحانی از ما دعوت کردن واسه همین مجلس عزاداری. معمولا نظرات شما و دیدگاهاتون در موارد مختلف یک دیدگاه متفاوتی هست. پس میخواستی حرفای تو رو بزنم؟ خب مهمون گرانقدر دعوت کردی که نظراتش تومانی 2000 بکشه رو برنامه دیگه. متشکرم. به احتمال زیاد نظرات شما، اونهایی که مربوط به این برنامه هست و مربوط به این موضوع هست، زیرنویس خواهد شد. کی؟ فکر کنم به جای کارنامه حاجی روحانی باید بارنامه این بابا رو بزنیم زیر بغلش، بفرستیمش بره. یه بار دیگه این حرفای زیرنویس و پانویس و چکنویس و دستنویس از حرفا بزنی همچی میزنم که این لواشک بچسبی رو فرش ها. ناکس برو سر سوالات دیگه راجع به همین دولت حاجی روحانی و 2 حاکمیتی و از این حرفا که داده عظما رو در آورده بپرسی ها، دعوای رخنه و نفوذ و این چیزا. سوال من این هست که به نظر شما چرا در این برهه زمانی خاص به واژه نفوذ و در واقع راه‌های مقابله با اون تأکید شده و احساس خطر شدید شده در این زمینه؟ کی آقا رو رسیدیم به صفحه آخر شاهنامه، تازه میگه نقش افراسیاب و کی داشت بازی میکرد. مرحوم عوضی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردن بله، میفرمودن که مشنگه رفت پمپ بنزین، طرف پرسید آزاد یا دولتی، مشنگه گفت پیام نور. روشن شد یا بذارم دنده دو یه حال کوچیک که روشن بشی تو. تفاسیر و تعابیر مختلفی از نفوذ میشه در جامعه. به هر حال به عدد نظریه پردازان در این زمینه ما تفسیر داریم. بله. شما فکر میکنید که کدوم یکی از تفاسیر با آن چیزی که رهبر معظم انقلاب در نظر دارن و در مورد اون احساس خطر کردن و هشدار دادن نزدیک‌تره؟ اینا رو ولش، احساس خطر عظما رو بچسب. هر کی داره یه طرف میکشه بدبخت بیچاره رو. نظام شده 2 حاکمیتی، این دستش به اون دستش میگه زره اضافه نزن، اون پاش هم به این پاش پشت پا میزنه. یکی میگه برجام فکمون آورده پایین، در مذاکره رو باید تخته بکنیم، اون یکی میگه غلط کردی، بلاهایی که سرمون میاد مال اینه که تا ته جام زهر رو نخوردی. تو این 3 سال تو حرف میگن که اگه عظما زهر مار بخوره همه چی میشه گل و بلبل، ولی تو عمل تو اجرا ضایع میکنم. مرحوم بابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفرمودن که به یارو گفتم پسرت برای روز پدر چی برات خریده؟ یه لبخند فاتحانه‌ای زد و گفت اون مزدا 3 فول اتومات قرمز رنگ و اون طرف خیابون میبینین؟ گفتن آره آره. گفت خب یه جوراب برام خریده همون رنگی. یعنی خلاصه رفتیم برگشتیم سر همون دوراهی که عظما اول سال گفت نمیشه زهر رو تا تخت خورد، نمیشه یک اردنگ زد به حاجی روحانی. اینا خود شما که در این زمینه صاحب نظر هستید کار تحقیقاتی انجام دادید که بشه بهش ارجاع کرد؟ یعنی اردنگی زدن؟ خب بدبختی عظما اینه که نه جون اردنگی زدن داره، نه میتونه این نسخه زهر که براش پیچیدن راحت بخوره بده بالا. مرحوم عوضی همیشه میفهمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفهمونن که مشنگه رفت داروخانه، گفت یه دونه از اون شربت سینه‌ای که صبح به پسرم دادی بهم بده. طرف پرسید اسمش چیه؟ مشنگه گفت امیر حسین. میخوام بگم همین جام زهری که حاجی روحانی و دار دستش دادن عظما سر بکشه برای هم پشتش بسه، ولی دارن زورش میکنن که بازم سفارش بده بعدیاش هم بیا. مرحوم بابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفرمودن که مشنگه با رفیقش رفتن رستوران کلاس بالا، گارسونه اومد گفت چی میل دارین؟ مشنگه این پامپا میکرد که یه جوری حرفی بزنه که خلاصه اونجا ضایع نکنه. رفیقش اومد اینو نجاتش داد، گفتش که 2 تا کافه گلاسه. بعد مشنگه خواست خودش از تک و تا نندازه، گفت خب 2 تا هم برای من بیارین. این حرفا رو دارم میزنم که سربسته بهتون بگم که عظما از نونفس افتاده. تو منطقه نگاه بکنی از نوچهای قبلی دیگه کسی محلی بهش نمیذاره، زورش به یه چیزایی نمیچربه. مرحوم بابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفرمودن که هواپیما دوزه رفت تو کابین خلبان با تهدید گفت برو فرانکفورت،
خلبانه نگاه کرد گفت پس اصلحت کو. مشنگه گفت خب حالا رفاقتی برو، حتما باید زور بالا سرت باشه. متشکرم. آقای دکتر من سوال آخر رو بپرسم اگر کوتاه پاسخ بدید که سوال مهمی هم هست، این که فکر میکنید مسئولان ما در دستگاه‌های مختلف چقدر این موضوع نفوذ رو جدی گرفتن؟ تو هم که سوزن گیر کرده همینجوری رو نفوذ. حالیت نیست ترس آزمایی بدبخت از کجاست. حرف خودتو داری میزنی، گوش نمیدی که تو چه وضعیتی گیر کردیم. مرحوم ابوی همیشه میفهموندن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفهموندن که دزد مسلح تو بانک یهو داد زد همه بخوابن رو زمین. مشنگه گفت باشه فقط برای ساعت 3 بیدار بکنی که قرصامو بخورم. خلاصه بگم توی راه حل الان در وضعیت گشتم نبود نگرد نیست قرار گرفتیم. یعنی دیگه سوالم نمیخواد بکنی، کلا هیچ وقت یک اشتباه رو برای بار دوم تکرار نکن. اشتباهات دیگه هست، قشنگ برو از اونها امتحان بکن دیگه. سپاسگزارم آقای دکتر، ممنون از اینکه با ما بودید. شب شما بخیر و خداحافظ.